توی این سوال یه المان داده شده که تنش‌های روی این المان 80 مگاپاسکال فشاری در جهت X و 30 مگاپاسکال برشی هست. صورت سوال میگه که زاویه تتا یا محدوده زاویه تتا رو طوری پیدا کنید که تنش برشی توی این المان از 40 مگاپاسکال تجاوز نکنه. خب برای این المان چه اطلاعاتی داریم؟ اطلاعاتی که داریم یکی این هست سیگمای X برای این المان هست منهای 80 مگاپاسکال، سیگمای Y رو 0 داریم و تau XY رو داریم 30 مگاپاسکال. سیگمای اوریج رو میتونیم براش پیدا کنیم. سیگمای اوریج میشه منهای 80 به اضافه 0 تقسیم بر 2 میشه منهای 40 و میتونیم شعاع دایره مر رو هم براش حساب کنیم. R میشه رادیکال سیگمای X منهای سیگمای Y دوم به توان 2 به اضافه تau XY به توان 2. یعنی میتونیم بذاریم رادیکال منهای 40 دوم به توان 2 به اضافه تau XY که هست 30 به توان 2 میشه مقدارش 50. پس تau ماکسیموم یا شعاع دایره مر هست 50 تا. خب حالا میتونیم بیایم و دایره مر رو کامل ترسیمش بکنیم. دایره مر رو اگر ترسیم بکنیم ما دایره خواهیم داشت به مرکز منهای 40 چون سیگمای اوریجمون منهای 40 هست. منهای 40 پس دایره به این شکل من اینجا ترسیم میکنم. مثلا فرض کنیم یه همچین دایره داریم. این دایره خب یه نقطه منهای 80 و تنش 30 تایی داریم که مربوط به ضلع سمت راست هست منهای 80 و 30 که میشه تقریبا همچین نقطه اینجا. اگر فرض کنیم اینجا باشه منهای 80 این ارتفاع هم باشه 30. از اون طرف ضلع دیگه المان فقط تنش برشی داره، یعنی این هم نقطه وای المان هست که خط مربوط به قطر المان رو هم اینجا میتونیم، قطر دایره مر رو هم اینجا میتونیم ترسیمش بکنیم و این نقطه مرکز هم نقطه منهای 40 هست. خب حالا صورت سوال میخواد که مقدار تتا رو، دوران این خط رو، این المان رو طوری پیدا بکنیم که تنش برشی از 40 بیشتر نشه. در حال حاضر این تنش مقدارش هست 30. صورت سوال میخواد تنشش از 40 بیشتر نشه. 40 فرض کنیم یه همچین نقطه‌ای باشه تنش برشی در اصل، یعنی این طول 40 باشه. خب زاویه‌ای که پیدا میکنه المان میشه گفت که به این شکل میشه ترسیمش کرد، یعنی المان از این طرف ما الان تقریبا این زاویه رو لازمش داریم که تنش از 40 بیشتر نشه. دقت داشته باشید این خط رو من با یه رنگ دیگه ترسیمش بکنم. دقت داشته باشید این خط الان به این شکل هست، منتهاش ما خطهای دیگه هم داریم، یعنی این 40 اینجا هم میتونه یکی از نقاط باشه، یعنی ما یه همچین خط دیگری رو هم خواهیم داشت، چون وقتی که المان دوران بکنه، از این سمت دوران بکنه، میتونه یک مقداری رو پیدا کنه که تنش برشیش زیر 40 باشه و همینطور میتونه از این سمت هم این دوران رو داشته باشه که باز هم تنش برشیش مقدارش کمتر از 40 باشه. پس ما زاویه‌ای که لازم داریم این زاویه اینجا و زاویه این سمت هست. خب برای که زاویه رو پیدا بکنیم اول بیایم و این زاویه رو پیدا بکنیم. این زاویه چیه؟ این زاویه‌ای هست که باعث میشه تنش‌های برشی 0 بشه و تنش عمودی ماکسیموم بشه. خب این زاویه که همون 2 تا تتای پی هست. این زاویه رو پیدا بکنیم میشه 2 تا تتای پی، تانژانت 2 تا تتای پی، تانژانت 2 تا تتای پی برابر هست با 2 تا
تau xy 2 تا تau xy تقسیم بر سیگمای x منهای سیگمای y، یعنی 2 ضرب در تau xy رو داریم c، سیگمای y رو 0 داریم، سیگمای x هم منهای 80 هست. خب میتونیم تانجانت معکوس بگیریم. 2 تا تتای p میشود منهای 36 و 87. پس تتای p میشه منهای 18 ممیز 43. خب این تتای p و 2 تتای p. حالا صورت سوال ما میخوایم که این زاویه رو پیدا بکنیم، این زاویه اینجا رو. خب اگر این زاویه رو بخوایم پیدا بکنیم، ما اینجا یه مثلث داریم که این مثلث ضلع عمودش مقدارش هست 40 تا، همون تنش برشی ماکسی که میخوایم. شعاع رو هم داریم، شعاع هم تنش برشی ماکس هست. پس من اسم این زاویه رو میذارم 2 تا آلفا. میتونم بنویسم سینوس 2 آلفا برابر با نسبت ضلع مقابل که این طول میشه همون مقدار 40 به وتر، یعنی در اصل شعاع دایره مر که هست 50 که مقدارش میشه 8. میتونم سینوس معکوس بگیرم و 2 آلفا رو به دست بیارم. سینوس معکوس اگر بگیریم 2 آلفا میشه 53 ممیز 13 و خب آلفا مقدارش میشه 26 ممیز 56. خب الان میزان دوران میشه 2 آلفای منهای 2 تتای پی، یعنی این زاویه میشه میزان دوران مجاز ما از این سمت. پس میتونیم بگیم که 2 آلفا منهای 2 تا دونه تتای پی میشه 2 تا زاویه مورد نظر ما. خب 2 آلفا رو داریم مقدارش رو 53 و 13 منهای 2 تتای پی رو داریم 36 و 87. پس منهای 36 ممیز 87 مقدارش میشه 16 ممیز 26. این 2 آلفا هست. پس آلفا زاویهش میشه نصف این، میشه 8 ممیز 13. پس من 8 ممیز 13 میتونم المان رو به صورت پادساعتگرد بچرخونم. اما از جهت ساعتگرد اگر بخوایم بچرخونیم المان رو چقدر باید بچرخونیم؟ یه مقدار 2 تا تتای پی باید بچرخونیم، 2 تا تتای پی تا به خط 0 برسیم و بعد یه دونه 2 تا آلفا هم این سمت داریم. پس 2 تا تتای پی به اضافه 2 تا آلفا بچرخونیمش. 2 تا تتای پی میشه در جهت منفی هم داریم میچرخونیم، میشه منهای 36 ممیز 87. یه 2 آلفای منفی هم لازم داریم، منهای با 53 ممیز 13. این مقدار میشه منهای 90، یعنی آلفا از این سمت میشه 45 درجه. یعنی زوایایی که ما لازم داریم بین کوچکتر مساوی منهای و کوچکتر مساوی منهای 45 درجه المان رو باید بچرخونیم تا 8 ممیز 13 مثبت. همینجور ما خطوط دیگه رو هم داریم از طرف دیگه. پس لازمه که این آلفا رو به اضافه 90 هم بکنیم. اگه به اضافه 90 بکنیم میشه آلفا بین 45 تا 98 ممیز 13. ضمناً دوران 180 درجه ای هم میتونیم داشته باشیم. پس به اضافه 180 هم اگر بکنیم آلفا میشه بین 135 درجه تا 188 ممیز 13 و برای پایینیه هم آلفا بین 225 تا 278 ممیز 13. پس 4 تا آلفا پیدا میکنیم در حالتی که برای اینکه بتونیم تنش برشی رو زیر 40 مگاپاسکال نگه داریم. یه زاویه کوچولو از این سمت، یه زاویه بزرگ از این سمت و پس این 2 تا زاویه و ضمناً ما زاویه های دیگه رو هم داریم از این سمت و از این سمت که زوایاش رو به دست آوردیم.